سلام. توی قسمت قبلی این نوار ابزار بالا رو با هم مرور کردیم و هر چیزی که به نظرم لازم بود رو بهتون توضیح دادم و همینطور پنجره های سینماتوگرافی، موشن کنترل و نور رو با هم بررسی کردیم. توی این قسمت میخوایم پنجره انیمیشن و پنجره آدیو رو با هم یاد بگیریم. توی پنجره انیمیشن این بالا دوتا گزینه داریم، گاید لایر و ایکس شیت. توی ایکس شیت موقعی که ما یه پروژه‌ای داریم که حالا توش لیپ سینک داریم، توش آدیو داریم و یا یه سری نوت داریم که کارگردانمون نوشته و ما باید اینو توی فریم ها داشته باشیم که اشتباه نکنیم، ما از ایکس شیت استفاده میکنیم. موقعی که روی پنجره ایکس شیت هستیم، اگر موسمون رو بیاریم این سمت، پنجره گاید لایرمون اینجا برامون باز میشه، چون اینجا دیگه بهش دسترسی نداریم. اینجا هر چی که تو گاید لایر هست توی این پنجره برای ما باز میشه که حالا اینو تو همون گاید لایر بهتون توضیح میدم. خب برای ایکس شیت هم همونطور که تو فایل بهتون توضیح دادم، توی ایمپورت وقتی میریم روی ایکس شیت دیتا میتونیم اگر ایکس شیتی داریم توی اینجا ایمپورتش کنیم و اون وقت اینجا توضیحاتش رو داشته باشیم. توسط این گزینه هم میتونیم شماره فریم ها رو بزرگتر کنیم و همینطور نوت ها و نوشته هامون رو که بیشتر حواسمون بهش باشه، و یا میتونیم رنگش رو تغییر بدیم. و این پایین هم یه سری ابزار داره، مثلا مداد داره، مداد مشکی و سفید که حالا میتونیم مثلا جلوی یه فریمی رو که انجام دادیم حالا تیک بزنیم یا خط بکشیم روش که قاطی نکنیم. و اینجا پاک کن هم داره که میتونیم پاکش بکنیم و اینجور چیزا. خب میریم توی گاید لایر و از همین بالا شروع میکنیم که گزینه هایی که میبینید یه سری خطوط دور تصویر ما میارن که به عنوان راهنما میتونیم ازشون استفاده کنیم. مثلا اگر من این رو روشن کنم میبینید که اینجوری تصویر من رو 4 خونه میکنه که توسط این نوار حالا میتونم کم رنگتر یا پر رنگترش کنم یا میتونم خاموشش کنم. هر کدوم از این گزینه ها یه مدل خطوط برای من میاره که به عنوان راهنما میتونم ازشون استفاده کنم و حالا یه کم رنگ پر رنگشون کنم. این گزینه پایین اسپکت ریشیو که میبینید این دوتا نوار بالا رو مشکی میکنه که حالا کادر من میتونه 16:9 بشه یا نه میتونه بدون ماسک باشه. یه سری گزینه ها هم این پایین دارم که این کادر من رو کوچیک و بزرگ میکنه و باز اینجا من میتونم کادرم رو انتخاب کنم و این گزینه اوپاسیتیش هم دوباره اینجا هستش. گزینه بعدی که دراوینگه، اگه من روش بزنم دوباره یه سری اطلاعات اینجا به من میده و توسط این مثبت میتونم یه دراوینگ جدید اضافه کنم و یا توسط این سد آشغال پاکش کنم که وقتی روی دراوینگ بیایم این گزینه های پایین روشن میشن و من میتونم توسط این گزینه هایی که دارم یه سری خطوط راهنما برای خودم روی تصویر بکشم. مثلا اگر میخوام یک کروی داشته باشم این رو انتخاب میکنم، میام روی تصویر مثلا آخریش رو دبل کلیک میکنم که تموم بشه. خب الان من یک کروی دارم که جهت حرکت رو به من راهنمایی میکنه و میتونم روی این گزینه بزنم که پنجره‌ای باز میشه و توسط این میتونم به کروم ایزینیز اوت بدم. این پایین میتونم بهش عدد بدم، مثلا بکنمش 15 فریم. میبینید یه سری خطوط اینجا ایجاد شد و توسط این دسته میتونم ایزینیز اوت رو تعیین کنم که کجا باشه، مثلا وسط باشه، ته پلان باشه، سر و تهش باشه. و این مثل یه خط راهنماست که توی انیمیت به من کمک میکنه. خب این گزینه ها هم این خطوط رو مثلا اینا رو جهتاشو عوض میکنه، چیز خاصی نداره. بعد که من اینو ببندم، حالا اگر میبینم که این خط هم خیلی ضخیمه میتونم اینجا نازکترش کنم با این گزینه ها، رنگش رو عوض کنم و اینجور کارا.
یا میتونیم یه خط صاف بکشیم و برای اینکه صاف بکشیمش شیفت رو نگه میداریم و بعد خط رو میکشیم. اینم همینطور مثل قبلی میتونیم روی این بزنیم، تعداد فریمش رو مشخص کنیم و بعد بهش ایزینیز اوت بدیم. و اینجا مثلا میتونم تکست بنویسم روی تصویرم، مثلا بنویسم دراگون و توسط این گزینه‌ها بزرگش کنم، رنگشو تغییر بدم، مثلا اوکی بزنم. اینه یه سری چیزاییه که وقتی میخواید انیمیت کنید به کارتون میاد و بیشتر متوجهش میشید. برای پاک کردن این یا هر خطوط دیگه ای هم وقتی من روش کلیک میکنم و این خط دورش میاد میتونم دیلیت رو از روی کیبورد بزنم و پاکش کنم. گزینه بعدی مدیا لایرمونه که من وقتی این مثبت رو میزنم میتونم فیلم، عکس، ایمیج سکونس یا حتی یه سکانس لود کنم اینجا یا به اصطلاح ایمپورت کنم. موقعی که مووی رو میزنم مثلا میتونم یه رفرنسی رو که دارم باز کنم و روش که بزنم این رفرنس میاد داخل کار من و حالا اینجا یه سری گزینه داره که من میتونم اسکیلش رو کوچیک بزرگ کنم یا میتونم مثلا کراپش کنم. وقتی این گزینه رو میبینید من روش زدم، روی این گزینه که بزنم تصویر من رو کراپ میکنه و اینجا وقتی بیام میتونم این کراپ رو تغییر بدم. مثلا تصویرم بزرگه، میخوام یه مقدارش رو داشته باشم به عنوان رفرنس و از این کراپ استفاده میکنم و این رو مثلا میبرم یه گوشه تصویر و باز میتونم اینجا با اسکیل اندازش رو کوچیک بزرگ کنم و جاش رو مشخص کنم. بازم برای پاک کردنش و همین اینم اوپاسیتیشه که حالا کم و زیاد کنم و برای پاک کردنش هم دوباره همین دیلیت رو میزنم. و برای ایمیج هم مثل همونه، هیچ فرقی نمیکنه. ایمیج میزنم، مثلا یه فایلی دارم میارم این رو، مثلا یه کاری دارم که میخوام لوگو انیمیت کنم، میتونم این عکس رو اینجا داشته باشم و بر اساس این نوشته ها کارم رو بچینم و بعد انیمیتش کنم که اینم مثل همون فیلم هم اسکیلش میشه عوض بشه، هم من میتونم کراپش کنم، میتونم بچرخونمش، میرورش کنم یا 90 درجه بچرخونم و از اینجور کارا. اینم از این. برای خاموش کردنش هم اگر نخوام پاکش کنم میتونم این چراغ اینجاش رو خاموش روشن کنم. خب همونطور که میبینید چند بار هی دوربین خاموش شده چون خودش میفهمه که من انیمیت انجام نمیدم. خودش هم راهنمایی کرده که اگر میخواید دوربینتون ریستارت بشه کلید 3 رو روی کیبورد فشار بدید که ما وقتی فشار میدیم دوباره میره روی لایو ویو. روی قسمت دوربین هم که کلیک کنیم یه سری آپشن هم اینجا داریم که این اسکیل دوباره همون زوم این زوم اوتشه و یه گزینه هم اینجا داریم که بک‌گراند کالره که میتونیم رنگ بک‌گراندمون رو حالا روشن‌تر کنیم یا بذاریم تیره تر بمونه. و دوباره اینجا همون گزینه‌های میرور و چرخش وجود داره. و این قطره چکونی که اینجا میبینید برای وقتیه که مثلا ما داریم کروماکی میگیریم و میخوایم از کروماکیمون مطمئن بشیم، یه تست کوچیک میتونیم اینجا بزنیم و توسط این کلیدها مثلا ببینیم که کروماکی ما چقدر درسته. ببینیم خوب هست نور پردازیمون یا نه. و دوباره این گزینه پایین های رزولوشنه که حالا میتونه روشن باشه یا میتونیم خاموشش کنیم. دوباره اینجا یه سری گزینه ها هم اینجا وجود داره که ما میتونیم رنگ تصویر رو عوض کنیم. البته که در نتیجه کار تأثیری نداره. ما فقط حالا میتونیم اینجا یه ذره تیره روشنش کنیم اگر مثلا خوب کارو نمیبینیم یا هرچی. توی این قسمت زوم هم اگه یه وقتی ما داریم یه جایی رو انیمیت میکنیم که خیلی خوب دیده نمیشه میتونیم این گزینه رو روشن کنیم. مثلا من میخوام انگشتای این رو انیمیت کنم و یه وقتایی لازمه که زوم داشته باشمش، میتونم با این مستطیل این رو روی جایی که میخوام تنظیم کنم و بعد روی این که بزنم اینو میاره جلو
و من برای انیمیت کردنش اون وقت راحت ترم. دوباره که بزنم روش برمیگرده. یا میتونم حتی چند تا از اینا داشته باشم، یکی رو سرش تنظیم کنم، یکی دیگر رو مثلا بیارم رو پاهاش تنظیم کنم. اون وقت هر کدوم از این دکمه ها رو که من بزنم زومش میاد روی اون قسمت. برای برگردوندنش هم میتونم مثلا فول اسکرین رو بزنم، برمیگرده فول اسکرین میشه. خب با این دکمه هم میتونید اوپاسیتی خود دوربین رو کم و زیاد کنید که همین اینجا هم وجود داره. خب حالا یه سری کلید دیگه هم اینجا داریم. اینا که همون پنجره های راهنما هستن که اینجا هم داشتیمشون و حالا این هم همون کم رنگ پر رنگ کردن اون اسپکت ریشیو ماه که اون سمت هم داشتیم. این هم که برای کوچیک بزرگ کردن تصویرمونه. این هم همون گزینه فوکوسیه که توی پنل سینماتوگرافیمون داشتیم. اینجا توی انیمیشن هم داریم و وقتی روش بزنیم اینجا باز هم میتونیم تصویرمون رو توسط این فلش ها فوکوس کنیم. این گزینه تایملاین رو مخفی میکنه یا به همون نشون میده. گزینه بعدی هم نوار ابزار کناریمون رو مخفی میکنه یا دوباره به همون نشون میده. یه سری گزینه هم اینجا داریم که حالا کاربرد اینها چیه؟ مثلا من اگر یه کاری رو انیمیت کردم و حس میکنم یه چند تا فریم اضافه داره، وقتی روی اون فریمی که اضافه است کلیک میکنم و فقط میخوام تست کنم ببینم اگر این فریم نباشه انیمیت من چطور میشه، روی این گزینه اولی میزنم و این فریم من رو هاید میکنه. خب اگر بخوام دوباره برش گردونم دوباره روی این فریم میزنم، این رو میزنم، از هاید در میاد. حالا گزینه بعدی چیه؟ گزینه بعدی فریم هایی که من هاید کردم توسط این گزینه رو توی تایملاین من مخفیشون میکنه. مثلا من این رو الان هاید میکنم. خب بعد که این گزینه رو بزنم میبینید این فریم من رو هاید کرد، یعنی من دیگه تو تایملاینم نمیبینمش. اگر دوباره بزنم دوباره اینو به من نشون میده. حالا گزینه بعدی چیه؟ من وقتی روی این فریمم کلیک کردم و مثلا میخوام این فریم رو بذارم 10 فریم دیگه ادامه پیدا کنه، این گزینه رو میزنم، یه پنجره برام باز میشه نوشته hold for، میزنم مثلا 10. اوکی رو که بزنم اینو 10 فریم برای من کش میاره که البته این کار رو با این نشانگر هم من میتونم انجام بدم. خب موقعی که میام انتهای یک فریم یه فلشی برای من میاد که میتونم اینو هر چقدر میخوام کش بدم. گزینه آخر هم کلا فریمی که من سلکت کردم رو دیلیت میکنه. میبینید؟ دیلیت کرد که من این کار رو توسط دیلیت روی کیبورد هم میتونم انجام بدم. و این دیلیتی هم که اینجا میبینید اگه من روش بزنم فریم هایی که من دیلیت کردم رو به هم نشون میده. وقتی روشون کلیک میکنم 2 تا گزینه اینجا فعال میشه که overwrite frame زده و این برمیگردونه سر همون جایی که بودن. یعنی اگر من نشانگرم رو بذارم اینجا و روی این کلیک باشه و این رو بزنم میاره اونجایی که نشانگرم هست. اگر نه و اینو بزنم برمیگردونه سر اون جایی که قبلا بود. یه سری گزینه دوباره این پایین داره که این همون سایز تصویر منه که حالا 4:3 16:9 یا نو ماسک میتونم بزنم. این گزینه اگر من فعالش کنم تصویرم رو با رزولوشن بالا به هم نشون میده، یعنی همون تصویری که قراره در آخر ببینم. وقتی من این رو بزنم رزولوشن تصویرم میره بالا. گزینه بعدی تاگله که اگر من دست کاراکترم رو مثلا یه ذره تکون بدم خب و میخوام اینو توی تاگل بررسی کنم، اگر اینو بزنم میبینید توی تاگل این حرکتش رو به هم نشون میده، یا توسط دکمه 4 روی کیبورد. اگر بزنم یه بار بزنم روشن میشه، یه بار بزنم خاموش میشه.
گزینه بعدی انیمیت من رو ریورس بهم نشون میده. این توی انیمیت ریورس خیلی کاربرد داره که حالا در آینده انیمیت ریورس رو بهتون توضیح میدم. گزینه بعدی آنیون اسکینه که وقتی من میخوام فریمی رو انیمیت کنم و میخوام جای فریم بعدی رو ببینم، این رو حرکت میدم و همونطور که توی تصویر میبینید سایه فریم بعدی من اینجا افتاده و مثلا من توی یه سری انیمیت ها میتونم تشخیص بدم که چقدر باید انیمیتم رو دورتر کنم یا نزدیکتر کنم. این پایین روی این دوتا دایره تو هم وقتی من روش کلیک کنم یه سری گزینه میاد که این پایین زده فریم اکو. اگر من این تغییرش بدم، مثلا 3 فریم 4 فریم پشت سر هم رو آنیون اسکینش رو به من نشون میده و من توسط این میتونم فاصله گذاریم رو بررسی کنم که ببینم آیا درسته یا نه. یه گزینه اینجا داره که وقتی شما اشتباهی دستتون میخوره و اون چیزی که نباید تکون بخوره تکون میخوره، این گزینه خیلی به کارتون میاد. وقتی من روی دیفرنس میزنم میبینید یه سایه از کار به من نشون میده که من میتونم با حرکت دادن این مثلا اینو تقریبا برگردونم به اون جایی که قبلا بود و این بیشتر به درد این میخوره که یه سری آبجکتاتون قرار نیست حرکت کنن و شما اشتباهی دستتون خورده و اون رو حرکت دادید و توسط این گزینه میتونید اون رو کامل برگردونید سر جای اولش. دوباره من روی این میزنم نورمال که این رو نورمال به من نشون بده. خب اینم از آنیون اسکین. گزینه بعدی اگر من روشنش کنم فریم آخر رو سیاه به من نشون میده. یعنی من اگر مثلا پلی کنم تهش یه سیاهی به من نشون میده که بدونم اینجا انتهای انیمیت منه. اگرم خاموشش کنم که وقتی پلی کنم اون سیاهی رو نخواهم داشت. گزینه بعدی لوپه که من اگر این رو روشن کنم انیمیتم پشت سر هم تکرار میشه. گزینه بعدی شورت پلیه که وقتی اینو روشن کنم مثلا حدود 15 فریم آخر من رو به هم نشون میده که اون رو هم اگر بیاید تو پریفرنسز توی قسمت پلی بک شورت پلی اینجا زده 15 فریم و اگر نیازتون اینه که فریم کمتر یا فریم بیشتری بهتون نشون بده میتونید اونو اینجا تغییر بدید. توی قسمت تایملاین من اگر روی این عکسی که دارم کلیک راست کنم یه سری گزینه میاد که حالا کپی پیست، دوباره هایت فریم و ریتایم سکونس و همین گزینه هایی که اینجا هست روی کلیک راست اینم میاد. حالا اگر بخواید مثلا یه تیکه از انیمیت رو جایی پیست کنید روی این کپی میزنید یا از روی کیبورد کنترل سی رو که بزنید کپی میشه و میایید مثلا روی اینجا گزینه ها میبینید باز شد. پیست اینسرت داره، اووررایت داره، ریورس داره و ریورس اووررایت. حالا این اینسرت با اووررایت فرقش چیه؟ اگر من اینسرت بزنم عکسی رو از بین نمیبره. یعنی میاد مثلا اگر من چند تا فریم داشته باشم میاد وسط اون چند تا فریم پیست میشه. ولی اگر اووررایت بزنم میاد روی اون یکی فریم ها پیست میشه. من چند تا شات عکس گرفتم. حالا فکر کنید اینا رو با هم میگیرم و میخوام کپی کنم. اگر روی این بزنم پیست اووررایت ببینید روی اینا پیست میشه. ولی اگر بزنم پیست اینسرت در ادامه اینا پیست میشه. کنترل زدم که بزنم که برمیگردونه. اگر هم ریورس بزنم این چیزی که من گرفتم با شیفت و کپی کردم عین همین رو برعکسش رو پیست میکنه. اینجا یه گزینه داریم به اسم Reveal in Explore. یعنی جایی که ما عکسمون رو ذخیره کردیم به ما نشون میده. ما فقط اینجا یه دونه عکس توی تایملاینمون داریم
ولی توی فولدر عکس ها نشون میده ما تعداد زیادی عکس داریم و حالا اون عکس اصلیمون که روش کلیک کردیم اینه. من اگر بخوام از این فولدری که برام باز شده به عنوان فولدر اصلیم استفاده کنم و عکسای انیمیت شده‌مو از توش بردارم، یه سری عکس‌ها هستن که اضافی‌ان. حالا یا من اینجا توسط این دکمه هایدش کردم یا دیلیتش کردم که اینجا می‌بینید یه سری عکسای دیلیت شده است. ولی خب همه اینها توی فولدر باقی میمونه. من اگر بخوام فقط عکس‌های توی تایملاینمو داشته باشم، یه گزینه داره اینجا نوشته کانفورم. خب من اینو وقتی بزنم و باز برم توی فولدر، فقط همون یه عکسی که توی تایملاین دارم برام میمونه و دیگه هیچ کدوم از عکس‌های اضافی برام باقی نمونده اینجا. اما یه وقتایی هستش که من یه سری عکسایی که تو تایملاین دارم و هیدنشون کردم رو بهشون بعداً احتیاج دارم و نمیخوام از توی فولدرم پاک بشه و در عین حال هم اگر توی فولدرم باشه و من بخوام از توی فولدرم عکسای انیمیت شدم و بردارم، قاطیشون میکنم با هم و یادم نمیاد که کدوما رو هاید کرده بودم، کدوما انیمیت های اصلیم بودن. خب وقتی اینجوری شد و من کلی عکس این تو داشتم که هاید شده ها رو هم احتیاج داشتم، بهتره برم اکسپورت ایمیج بگیرم که توی اکسپورت ایمیج فقط عکس‌های توی تایملاین من که روشن هستن رو نشون میده. عکسایی که هاید شدن یا دیلیت شدن رو برام اکسپورت نمیگیره. خب اینم از این. خب پنجره انیمیشن رو بررسی کردیم، میریم سراغ پنجره آدیو. اینجا تو پنجره آدیو ما اگر بخوایم یه موزیکی ایمپورت کنیم و بر اساس اون انیمیت کنیم، روی این گزینه میزنیم و موزیکمون رو ایمپورت میکنیم. موزیک که بیاد ما توسط این علامت این دست میتونیم جابجاش کنیم و اینکه نشانگرمون رو هر جا بذاریم و این گزینه رو بزنیم، موزیک ما رو از یه جایی کات میکنه. میبینید؟ بعد من میتونم این تیکش رو پاک کنم. مثلا من فقط همین تیکه موزیکم رو میخوام، دوباره نشانگر رو میذارم اون جایی که میخوام و کاتش میکنم، اضافیش رو پاک میکنم. با این گزینه هم میتونم تایملاینم رو کوچیک و بزرگ کنم. اینجا هم یه ذره بین داره که روش بزنم دیگه تا ته فریم رو به من نشون میده. وقتی من اون تیکه از موزیک مد نظرم رو مثلا بریدم و گذاشتم اول فریم، با این گزینه ها میتونم پلیش کنم. اگر اینو بزنم پشت سر هم لوپ میشه تا من استاپش کنم و اینم میبره اول فریم. خب صدارم که من اینجا روشن میکنم، ویو صدام اینجا باز میشه و میاد و من میتونم در حین انیمیت صدا رو هم بشنوم و اگر قراره که بر طبق صدا انیمیت کنم، صدا رو اینجا دارم. این مثبتم که اینجا میبینید اگر من بزنم میتونم یه ترک دیگه اضافه کنم. توی این قسمت هم دوباره یه سری گزینه ها هست که من اونا رو اینجا هم دارم. مثلا import face set من اینجا هم دارم که میتونم اگر مثلا دهن کاراکترم رو من کشیدم و حالا میخوام بیارمش اینجا و بر طبق اون دیالوگ ها رو تنظیم کنم، میتونم توی این گزینه import face set رو بزنم که فقط هم باید PSD باشه و اون میاد اینجا و من بر اساس اون میتونم دیالوگم رو بچینم که انیمیتم برام آسون تر بشه. این یکی گزینه هم دوباره برای ایکس شیته که اگر بزنم میتونم ایکس شیت رو ایمپورت کنم. این گزینه رو هم وقتی میزنم خودش یه سری دهن آماده و چشم آماده داره که من میتونم به عنوان راهنما از اینا هم استفاده کنم و به این صورتی که من مثلا اولی رو انتخاب میکنم، میاد اینجا، نشانگرم رو میارم روی بعدی، اینو انتخاب میکنم، همینجوری پیش میرم و مثلا میگم اینجا تموم شده. حالا این وسط هم میخوام یه پلکی هم بزنه. حالا برمیگردم توی پنجره انیمیشن
و اینجا یه گزینه جدید برای من اومده به عنوان کاراکتر. اینو وقتی روشن کنم یه پنل اینجا باز میشه که من روی این که بزنم اینجوری ستایی به من نشون میده، اینو که بزنم یه دونه ای به من نشون میده و مثل راهنما برای من میمونه که بدونم مثلا هر کدوم از فریم ها چه حالت دهانی رو باید بذارم تا بتونم انیمیتم رو درست انجام بدم. و این پایین هم اگر کلیک کنم میتونم شماره دهن رو ببینم. اگر روی دهن کاراکترم علامت زدم و باید بذارم بردارم، توسط این شماره که داره کارم راحت تر میشه. من سعی کردم دراگون رو تا اونجا که میدونم و بلدم بهتون توضیح بدم. دراگون به نظر من خیلی نرم افزار ساده‌ایه و اصلا پیچیده نیست. حالا یه سری ابزاراش هست که شما شاید هیچ وقت ازش استفاده نکنید، ولی اگر هم روزی شد که مثلا بخواید ازش استفاده کنید اصلا نگران نباشید. یکم که آزمون خطا کنید دستتون میاد که چی به چیه. اصلا هم نگران نباشید که اگر یه دکمه‌ای بزنید چه اتفاقی میفته. هیچ اتفاق خاصی نمیفته. مهم اینه که توی کار یادش بگیرید. ممنونم که تا آخر این ویدیو با من همراه بودید. اگر ویدیو رو دوست داشتید لایکش کنید و اگر فکر میکنید کسی بهش احتیاج داره حتما براش بفرستید. اگر هم جای سوالی براتون مونده یا چیزی رو متوجه نشدید حتما توی کامنت ها ازم بپرسید. فعلا خدا نگهدار.